میدونستید نام دریای کاسپیان خزر نیست و این یه اشتباهی که بیشتر مردم میگن دریای خزر. در نقشه جهان هم نام این دریا کاسپیان معرفی شده. کاسپیان نام قوم ایرانیه که در ارتش هخامنشیان حضور داشتند و با آمارت‌ها و کادوسیان در شمال ایران در حاشیه جنوبی دریای کاسپیان زندگی می‌کردند. نام قزوین هم عربی شده نام کاسپیان هست که روزی جزو مرزهای شمالی کشور به حساب می‌آمد. خزرها قومی کوچ‌نشین بودند که در شرق دریای کاسپیان زندگی می‌کردند و چندین بار هم به مرزهای ایران حمله ور شدند که با دفاع امپراتوری ساسانیان روبرو شدند و به سوی مرزهای خود تاختند و دیگر هیچ وقت جرأت ورود به خاک ایران را نکردند. همانطور که تمام جهانیان نام این دریا را کاسپیان می‌نامند، ما هم کاسپیان بخوانیم و نام‌های کهن ایران زمین را پاس بداریم. برای شروع این زیر بنویس زنده باد دریای کاسپیان. لایک یادت نره و اشتراک گذاری از این پست اجباری می باشد تا همگان آگاه شوند و نام اصلی که کاسپیان هست رو به کار ببرند. برای آشنایی بیشتر پیج تاریخ کوروش رو فالو کن.